ازتون یه خواهش ساده دارم، همه در خونه بمونید و بیرون نیایید. اوضاع اینجا مثل یه جهنمه، جهنم. بیماران کرونایی رو میارن، تست اونها ویروس رو تشخیص نمیده و حالشون وخیم میشه و بدون دستگاه تنفس مصنوعی قادر به نفس کشیدن نیستن. وضعیت همهگیری کرونا در اوکراین بحرانی است. تخت‌های بیمارستان‌ها دیگر ظرفیت پذیرش بیماران را ندارند. روزانه نزدیک به 20,000 مورد ابتلا و 500 قربانی. اطلاعات بیمارستان‌ها حاکی از صف‌های طولانی آمبولانس‌ها برای انتقال بیماران کرونایی است. مردم توجهی به توصیه‌های بهداشتی در وسایل نقلیه عمومی ندارند و این روند بهبود نخواهد یافت. ما چاره‌ای نداریم جز محدودیت‌های سختگیرانه قرنطینه‌ای. در غیر این صورت آمار قربانیان صدها نفر خواهد شد. 6% از بیماران کرونایی در اوکراین کودکان زیر 10 سال هستند. کودکانی که با گسترش همهگیری هم نگران از دست دادن سرپرستان خود هستند و هم قربانی کرونا. از روز دوشنبه در پایتخت محدودیت‌های سختگیرانه قرنطینه به اجرا در خواهد آمد. مدارس تعطیل و استفاده از وسایل نقلیه عمومی محدودتر خواهد شد. بلومبرگ در گزارشی پیش‌بینی کرده با توجه به روند کند واکسیناسیون در اوکراین برای واکسیناسیون 75% جمعیت این کشور به 10 سال زمان نیاز هست. احسان رفاهی، خبرگزاری صدا و سیما، کیف.